سلام رفقا، خیلی چاکریم. محمد هستم و امروز اومدیم با هم دیگه بریم یه ترقه مکعبی خیلی خفن بسازیم. فقط قبل از هر چیز خواستم که کالا این ترقه رو آزمایشو گذاشته بودم و خیلی از بچه‌ها گفتن که ساختش رو بذار و گفتیم چشم. از ما ساختن از شماعت کردن. بعد قبل از هر چیز خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنی و حتما در کنار اون لایک قشنگت اون نظرت هم بهم بگو. در کنار همه این اون لایک و این نظری که دادی بهمون، اگه یوتیوبتون فارسی چنل رو حتما مشترک بشید و اگه حتما حالا اگه انگلیسی یا در کل تامنتون همچین به انگلیسی سابسکرایب فراموش نشه. در کنار همه اینا اینستاگرام هم فالو کنید که خیلی ویدیوهای خفن‌تر و مشتی‌تر تست ترقه‌ای و یا اگه اخباری شده باشه داخل اینستاگرام میذارم. مرسی که هستید. میریم برای ساخت. خب اومدیم برای ساختش. وسایلی که نیاز دارید خیلی ساده است و هر جایی میتونید پیدا کنید. یه تیکه مقوای همون کارتون خودمون، یه چسب نواری، یه مداد که حالا چی فیتیله، ساخت فیتیله این بالا واسهتون میاد، همین الان برید تماشاش کنید. و فلش پودرم که هست که فلش پودرم بعد از فیتیله واسهتون پیشنهادش میاد برید ببینید. و اینکه خب ببینید یکی از رفقامون کامنت گذاشته بود که میتونیم حالا میتونیم من راحت‌تر بگم، گفت بود که آره اینقدر از فلش پودر استفاده نکن، خیلی از ما فلش پودر رو نداریم. خب حق داره. ببینید میتونید شما به جای فلش پودر از همین ترکیب ترقه‌های مینی بوممون، یعنی ترکیب سری کبریت و حالا تفنگ ترقه‌ای که من تموم کردم استفاده کنید. فقط اینجا یه نکته ای، از زمانی که اینا رو دارین پودرش میکنید باید قشنگ با چیز آروم بکوبید که نه بتره که نه چیزی بشه که واسه حالا انفجارش خیلی بهتر بشه. با همینا میشه ساخت، پس قصه نخورید. کافی اینا رو قشنگ پودرشون کنید و با تفنگ ترقه‌ای مخلوط کنید و داخل اون جایی که قرار درست کنید بذارید. پس مشکلی نیست، میتونید بدون فلش پودرم استفاده کنید. خب میریم برای ساختش. ابتدا شما یه دونه از اینا رو باید به حالا طول 2 سانتی متر، ببینید هر چی کوچیک‌تر باشه بهتر، یعنی ما حالا 2 سانتی متر درست می‌کنیم که بهتر باشه واسمون. یه مربع دیگه اینجا یکم ذوق هنری خودتون میبره دیگه. ببینید من خطو کشیدم. خب 2 سانتی متر. حالا چون شما مثلا میخواین که کوچیک درست کنید دیگه و اینکه حالا یکم گفتم ذوق هنری خودتون میبره. 4 5 6 اینجا یکم بستگی به ذوق هنری خودتون داره که چطور حالا تحریش خط کشم هم شکست. خب یک این شکل، یک این شکل، خیلی خوب. تا اینجا یک، تا اینجا دو. خب اینا رو ما یه مربع بکشیم. من کشیدم حالا خطم، گفتم یکم ذوق هنری میخواد که حالا ما زیاد ذوق نقاشی اینا نداریم. 2 سانت 2 سانت 2 سانت 2 سانت اینا حالا دیگه درسته. خب اینو میریم حالا با قیچی دارید با هر چیز دیگه یه برش کوچیک میزنیم اینو جداش کنیم. خب یه همچین چیزی رو بده در شکل صلیب مانند که یه چیزی میله، یه چیزی اینا رو قشنگ فشار مانند بدید که مثل مربع خودش بیاد بالا. نیاز نداریم، یه برش کوچیک میزنیم. خب رفقا مربع ما آماده است، فقط یه چسب کاری کوچیک میخواد. ببینید به این شکل که حالا ما با چسب حرارتی که داریم اینا رو چسب میزنیم. مربع ما آماده است به این شکل. حالا
حالا قشنگ چسبش میزنید محکم و برای اینکه فیتیلش بذارید آخر سر که چسب زدید فیتیل رو روش قرار میدید. اول چسب بزنید. خب چسبش هم زدیم، یه همچین چیز قشنگی در اومد. حالا ما قشنگ باید اینجا شوالا به چیزی سوراخ کنیم و فیتیل رو روش قرار بدیم که اینجا شو سوراخ. خب ترقه ما آماده است، میریم برای تست.